نفخ یا باد شکم یک پدیده طبیعی روزمره است. بیشتر افراد از جمله خود شما روزانه بین 500 تا 1500 میلی لیتر گاز تولید می کنید و روزانه بین 10 تا 20 بار این گاز رو تخلیه می کنید. اما این گاز از کجا میاد؟ قسمت کوچکی از این گازها از بلعیدن هوا در زمان خواب یا زمانهای دیگه میاد. اما بیشتر این گازها از باکتری‌های درون روده و در نتیجه هضم موادی که ما نمیتونیم هضمشون کنیم تولید میشن. در روده ما میلیون‌ها باکتری وجود دارن که با ما همزیستی میکنن. ما جای زندگی و مواد غذاییشون رو تامین میکنیم و اونا در ازایش در استخراج انرژی از غذا و تامین ویتامین‌های مانند B و K به ما کمک میکنن و باعث تقویت سیستم ایمنیمون میشن. همینطور در عملکرد سد مخاط معده هم تاثیر بسزایی دارن و به موتیلیتی یا همون جنبندگی و رشد ارگان‌های مختلف کمک میکنن. پس واضحه که راضی نگه داشتن این باکتریا کاملا به نفع ماست. باکتریا غذاشون رو از مواد هضم نشده مثل کربوهیدرات و پروتئین ها که برای هضم به روده بزرگ میان به دست میارن. اونا این مواد غذایی هضم نشده رو به ترکیبات زیادی مثل اسیدهای چرب کوتاه زنجیر و البته گاز تبدیل میکنن. هیدروژن و دی اکسید کربن بیشترین گازی هستن که توسط باکتریا تولید میشن و بیبو هستن. در روده بعضی از افراد باکتریایی وجود داره که گاز متان هم تولید میکنه، اما گاز متان هم بیبوه. پس بوی بد از کجا میاد؟ بوی ناخوشایند معمولاً به خاطر ترکیبات سولفوری مثل سولفید هیدروژن، متانتیول یا متیل مرکاپیتانه. اما حجم این گازها کمتر از 1% گاز تولید شده است و در نتیجه هضم آمینو اسیدهایی که حاوی سولفورن تولید میشه که این میتونه دلیلی باشه برای بوی بد گازی که از مصرف غذاهای پروتئینی تولید میشه. با مصرف مقدار زیادی کربوهیدرات غیر قابل هضم گاز بیشتری تولید میشه. کربوهیدرات‌هایی مثل لوبیا، عدس، محصولات لبنی، پیاز، سیر، تره فرنگی، تربچه، سیب زمینی، جوی دو سر، گندم، گلکلم، کلم بروکلی، کلم و کلم بروکسل. انسان‌ها آنزیم‌های لازم برای هضم این مواد رو ندارن. پس این وظیفه باکتریاست، چون میتونن کربوهیدرات‌های پیچیده رو تخمیر کنن و این عمل طبیعتاً به تولید بیشتر گاز منجر میشه. اما اگر شکم شما نفت کرده و احساس ناراحتی میکنید، احتمالاً مشکل از حرکت ناقص گاز در روده است. برای جلوگیری از نفخ کردن نباید فقط بعضی از غذاها را از رژیم غذایی حذف کرد. شما نباید باکتریایی که کربوهیدرات‌های پیچیده را هضم می‌کنن گرسنه نگه دارید، چون مجبور میشن قند مخاط روده را استفاده کنند. گازی که شما تولید می‌کنید بسته به اون غذایی که می‌خورید و نوع باکتری که در روده شماست متفاوته. برای مثال با مصرف قند باکتری کلستریدیوم دی اکسید کربن، بوتیرات و هیدروژن تولید می‌کنه، در حالی که پروپیونی باکتریوم دی اکسید کربن، پروپیونات و استات تولید می‌کنه. در همین زمان متانوژن‌ها از هیدروژن و دی اکسید کربنی که بقیه باکتریا تولید کردن استفاده میکنن تا متان تولید کنن. مصرف هیدروژن و دی اکسید کربن توسط این باکتریا به کم شدن حجم کل گاز منجر میشه. پس ارتباط پیچیده‌ای بین باکتری‌های روده وجود داره. اونا یا غذاهای هضم نشده رو مصرف میکنن یا از موادی که باکتری‌های دیگه تولید کردن برای رشدشون استفاده میکنن. این فعل و انفعالات نوع و مقدار گاز تولیدی رو مشخص میکنن. پس تولید گاز به معنای فعالیت باکتری‌های درون روده است. اما در مواقعی افراد ممکنه به مقدار غیر طبیعی گاز تولید کنن. یه مثال رایج بیماری عدم تحمل لاکتوزه. بدن بیشتر افراد آنزیم تجزیه لاکتوز رو تولید میکنه. لاکتوز قند موجود در شیر و محصولات لبنیه، اما بدن بعضی از افراد این آنزیم رو تولید نمیکنه یا مقدار آنزیم تولیدی کافی نیست. برای مثال بعد از یک عفونت روده‌ای بدن این افراد نمیتونه محصولات حاوی لاکتوز رو هضم کنه که ممکنه به نفخ و دل درد منجر بشه. اما به یاد داشته باشید که بیشتر گاز تولیدی اثر فعالیت تخمیری باکتری ها در روده است که نشان دهنده عملکرد سالم و درست روده هاست. نوع و مقدار گاز با توجه به رژیم غذایی و نوع باکتری های درون روده میتونه متفاوت باشه. موقع بیرون دادن گاز آداب اجتماعی رو فراموش نکنید، اما از باکتریام دلگیر نباشید، اونا فقط قصد خدمت دارن.